ما یه کاری که داریم تو این کانال میکنیم اینی که داریم تاریخ ایران مدرن رو بهش نگاه میکنیم. تاریخ ایران مدرن که از 1500 شروع میشه، 1500 میلادی. همینطوری میخوایم بیایم جلو تا برسیم به تاریخ معاصر خودمون. 1500 شروع حکومت صفویان، تقریبا صفویان 2.5 قرن هستن. بعد اوایل قرن 18 وارد دوره بی‌ثباتی میشیم، صفویه خیلی ضعیف میشه، بعد فرو میپاشه، بعد افشاریه میاد، افشاریه میره، زندیه میاد. دیگه اواخر قرن 18 دوباره پادشاهی طولانی و قدرتمندی در ایران شروع میشه به نام پادشاهی قاجار. تو این ویدیو میخوایم برگردیم به این دوره بی‌ثباتی توی قرن 18 و نگاه دقیق‌تری بکنیم به اون تیکه اولش، قرن پرآشوب و ناآرام 18 که عملاً قرن انتقال قدرت از صفویه به قاجاریه، ولی ما توش 2 سلسله مختلف رو داریم که شروع میشن و دولت مستعجل هم هستن، افشاریه و زندیه. این ویدیو درباره افشاریه است و در واقع درباره نادرشاه افشاره. قرن 16 رو دیدیم سالهای استقرار و تثبیت و اوجگیری صفویان بود. از تبریز شروع کردن و بعد قزوین و بعد اصفهان و ساختن اصفهان و شاه عباس و بعدم ماجرای افول صفویان و سقوط اصفهان رو گفتیم در 1722 که دقیقاً میشه 300 سال پیش شاه سلطان حسین صفوی تاج رو با دست خودش گذاشت رو سر محمود هوتکی، محمود افغان و امپراتوری صفویه تمام شد و نشد. در واقع چرا نشد؟ چون محمود هوتکی و بعدش هم برادرزادش اشرف اینا مدت زیادی حکومت نکردن و نه تنها مدتشون طولانی نبود بلکه گسترش هم نتونست به اندازه سرتاسر قلمرو صفویان بشه، نتونستن قدرتشون رو سرتاسر قلمرو صفوی تثبیت کنن. ایران صفوی هم یادمونه از غرب همیشه در کشمکش با رومیا بود، عثمانی بود در واقع که بهش میگفتن رومیان خیلی وقتا. از شمال ایران هم که در واقع یعنی از قفقاز، وقتی میگیم شمال اون موقع منظورمون شمال قفقازه، از شمال غربی ایران هم یک قدرت جدیدی سر بلند کرده بود به نام امپراتوری روسیه تزاری، پتر کبیر، و کار از قبلم سخت‌تر شده بود. الان از جنوب اروپاییای استعمارگر هم داشت سر کله‌شون از دریای عمان و خلیج فارس پیدا میشد، کمپانی هند شرقی هلند و بعدم بریتانیا، و از داخل هم که اوضاع اینطوری بود که واقعا هر طایفه‌ای از هر گوشه‌ای یه ماجراجویی می‌کرد و یه پرچمی بلند می‌کرد. پس فشار هم از داخل زیاد بود، یعنی آشوب، و هم از غرب و شمال غربی، عثمانی و روسیه‌ای که اومده باکو اومده پایین، آستارا رو گرفته، اومده رشت رو گرفته، اومده لاهیجان رو گرفته، عملاً همه گیلان رو گرفته. تا قبل از اینکه صفویه ضعیف بشه، فرو بپاشه، دولت مرکزی قوی بود، هم خارجی رو بیرون نگه می‌داشت، با عثمانی هی عقب جلو می‌کرد ولی بالاخره اونجا جلوشو تا حدی می‌گرفت، حداقل وقتایی که قوی‌تر بود، و هم این نیروهای گریزان از مرکز رو نگه می‌داشت، یه بالانسی ایجاد می‌کرد. اون قدرت وقتی ضعیف شد، سیستم از تعادل خارج شد. یه نتیجهش این بود که افغان‌ها شورش کردن. شورش افغان‌ها بیشتر شورش داخلیه، مثلا تا یه حمله خارجی دیگه. افغان‌ها شورش کردن، یکی از همون نیروهای گریز مرکز بود، تونست جون بگیره و بیاد جلو و مدتی هم مسلط بشه. ولی گفتیم تسلطش هم طولانی نبود هم گسترده نبود. اینم بود که صفویه بالاخره 200 خورده سال حکومت کرده بود. امپراتوری درست کرده بود، مخصوصا بعد از شاه عباس دیگه خیلی قدرتمند شده بود و همچنان الان انتساب به خاندان صفوی میتونست مشروعیت سیاسی بیاره برای هر کسی که بگه که من از خانواده صفوی هستم، من شاهزاده صفوی هستم و ادعای پادشاهی بکنه. کاری که طهماسب میرزا کرد، پسر سوم شاه سلطان حسین صفوی. این از دست افغان‌ها جان به در برده بود، رفته بود قزوین و بعد تبریز و بعد آمده بود به شاهرود و مازندران پیش قاجارها هم پشتش بودن که برش گردونن، در واقع صفویه رو برگردونن به حکومت. تا مدت‌ها بعدم همینطوری بود شرایط که همچنان ممکن بود یک کسی از یه گوشه بلند شه بگه من شازده فلان صفوی هستم و ادعای حکومت بکنه بر همین اساس. ولی اوضاع چطوری بود؟ افغان‌ها اوضاع کنترل یک مناطقی در مرکز رو داشتن، شمال ایران و شرق خراسان و سیستان و اینا کلاً دست محمود هوتکی و اشرف نبود. اونجا کیا قدرت داشتن؟ دعوا بین کیا بود؟ بین همین طهماسب میرزا بود، ولیعهد شاه سلطان حسین یا پسر سوم شاه سلطان حسین، و یک کسی مثلا به نام ملک محمود سیستانی که خراسان و سیستان دست ایشون بود. تو همین دعوای اینا هم بود که کم کم سر و کله یک سردار جنگاوری پیدا شد، سردار جنگاور باهوشی که بعداً معروف شد به ناپلئون ایرانی، آدمی با استعدادی انکار نشدنی در جنگ،
در دیپلماسی، بیرحم در جنگ و بعد بخشنده در فتح، روز بعد از پیروزی بخشنده. خیلی سردار و بعداً پادشاه مهمی نادرشاه در تاریخ ایران. در دوران قاجار نگاه بیشتر بهش این بود، وقتی به گذشته نگاه میکردن نادر رو بیشتر یاغی میدیدن، غاصب حکومت میدیدن که حکومت مال قاجار بوده، دزدیده ازشون، نذاشته به قاجار برسه یا به صفویه برسه، بتونه ادامه بده صفویه. ولی بعداً در دوره پهلوی اینطوری که عباس امانت میگه جایگاه درستری پیدا کرد در هویت ملی ایرانی. یک الگویی شد، یک نمونه‌ای، یک پروتوتایپی دیدنش از رضاشاه. خود رضاشاه هم از قرار خیلی تحسینش میکرد به درستی و مشخصه که ازش متأثر بود، تأثیر گرفته بود، که عجیب هم نیست واقعا. هر دو از کسایی هستن که دوره زمامداریشون پر افتخاره، مخصوصا توی شروعش خیلی اثرگذار هستن در تاریخ ایران و یک شباهت‌هایی هم داره مسیرشون، هم مسیر موفق شدنشون و هم سرنوشتشون. امانت میگه شاید بشه با نگاه به نادر اصلا موج ملی گرایی رو که چند قرن بعد در ایران به وجود اومد پیش بینی کرد، که خیلی جالب، از هر نظر جالبه و خیلی مهم. مخصوصا شباهتش به دوران رضاشاه وقتی خیلی جالب میشه، یا به رضاشاه خیلی جالب میشه، چیز نیست، خیلی تفاوت زیاده. یعنی از این ساده سازیای الکی پرهیز بکنیم، نمیخوام بگیم اینه اون اونطوری بود، ولی یه شباهتای خیلی جالبی هست، مخصوصا در شرایط به قدرت رسیدن هر دو نفر، نادرشاه و رضاشاه. اینکه چه شرایط آشفته و پر آشوبی بود و اینا اقتدار دولت مرکزی رو بهش برگردوندن، در واقع درست کردن چیزی که دیگه وجود نداشت، هرج و مرجی بود که جمعش کردن و دوباره یک دولت مرکزی مستقر درست کردن. بچسبیم الان به نادر، حالا بعداً در یک فرصتی به رضاشاه هم میرسیم. نادرشاه از یک خانواده متوسط رو به پایین بود، در شمال خراسان، از طایفه افشار بود، از طوایف اصلی قزلباش بودن اینا. پدرش پوستین دوز بود یا دهقان بود یا به هر حال یه آدم معمولی بود. در بچگی نادر کشته شد و خودش و مادرش رو ازبک‌ها اسیر کردن و اینا از اولین چیزایی که ما درباره نادر میدونیم. از این چیزایی هم هست که ما ممکنه توی کتاب تاریخ بخونیم خیلی بهش توجه نکنیم، که مثلا از خانواده پایینی بود و بعداً اومد بالا. ولی یه مقدار به این فکر کنیم، خیلی جالبه که تو از یه جایی شروع کنی اینقدر دور از قدرت، بعد ظرف چند سال، واقعا ظرف سالهای کمی، نه تنها یکی از مهمترین آدمای اون زمان ایران بشی، بلکه اصلا بشی یکی از مهمترین آدمای تاریخ ایران. حیرت انگیزه، از هیچی، بدون پشتیبانی مثلا آدم قدرتمندی، بدون تکیه بر کمک آدم قدرتمندی، بیش از هر چیزی با تکیه بر توانایی‌های خودش آمد جلو. خلاصه حرف اینه، تو این بلبشویی که درست شده بود و حالا روسا اومدن تو و عثمانی‌ها از این ور اومدن تو و هر کسی یه گروهی دور خودش جمع کرده و اینا، نادر هم یکی از اینا بود. یکی از اینا بود که گروهی دور خودش جمع کرده بود، شروع کرد شمشیر زدن و کم کم بیرون کردن رقبا از صحنه. نادر قلی، اون موقع معروف بود به نادر قلی. از قرار معلوم اینطوری که میگم مدتی راهزنی میکرد، بعد رقباش رو یا به کمک رقبای دیگه یا به دست خودش یکی یکی از سر راه ورداشت و به قول این مقاله که یکی از منابع ما بود توی این ویدیو، میگه وقتی گرد و خاک‌های درگیری در خراسان و مازندران خوابید، اونی که کنار پرچم طهماسپ سوم به عنوان سردار سپاهش ایستاده بود، لقب طهماسپ قلی گرفته بود به خاطر پیروزی‌هاش، به خاطر کمکش برای بازگردوندن قدرت به صفویان، نادرشاه بود. اونجا نادر شد طهماسپ قلی، یاور طهماسپ. نادرشاه هنوز نیست. این خیلی کار بزرگی بود، چون سپاه چندانی نداشت. عباس امانت میگه کلاً 2000 تا سوار داشت نادر، ولی تیزهوش بود، استعداد نظامی، تاکتیکای نظامی بسیار مؤثری داشت، توان رهبری خیلی بالایی داشت و ایستاده بود کنار بازمانده دودمان صفوی، وارث امپراتوری 2 قرن و نیمی، و حالا با این پشتگرمی بیشتر راه افتاد به سمت افغانها و در نبردهای مختلف شکستشون داد. تو جنگ‌هایی که تو خیلی‌هاش سپاه نادر از سپاه حریف هم کم تعدادتره هم کم امکانات‌تره. نادر یادمون باشه شورشی در برابر حکومت مرکزی، امکاناتش حداقل این اول کار به اندازه امکانات حریف نیست. تاکتیک‌های نظامی نادر رو امیدوارم در یه ویدیوی دیگری که یه زمانی درست کنیم
تمرکزش روی تاریخ نظامی باشه خورده‌ای بتونیم صحبت کنیم، یکی یکی مثلا از جنگاش صحبت کنیم. ولی جنگای مهمش اون موقع اسمشو تو کتاب تاریخ خوندیم، در دامغان نبرد مهمان دوست داره، بعد مورچه خورد در اصفهان داره. عملاً با این دوتا تکلیف هوتکی‌ها و افغان‌ها رو مشخص میکنه و البته همچنان نادر دیگه سردار سپاه برای طهماسب داره میجنگه، برای وارث تاج و تخت صفوی داره میجنگه. بعد میره و حمله به هرات میکنه و اینا و خلاصه شاه صفوی رو در اصفهان دوباره به تخت میشونه ولی خودش دوباره سپاه برمیداره و راهی غرب ایران میشه، چون خیلی شرایط ناپایدارتر از این حرفاست. میره سر وقت عثمانی ها. همین یه جمله‌ای که مثلا میگیم سپاه برمیداره میره، توش کلی حرف هست، چون سپاه از کجا آورد، از کجا دوباره سپاه درست کرد؟ همون افغان‌هایی رو که شکستشون داده بود بعد از فتح جذبشون کرد، اضافه کرد به سپاه خودش. این کاریه که تا سالها بعدش هم روشش بود و نادر این کار رو میکرد. یا یه کار مهم و تازه دیگری که اون موقع کرد این بود که از مردم شهر و روستا سربازگیری کرد برای سپاه. قبلا کسی حداقل در منطقه ما این کارو نکرده بود که بره شهر و روستاهای مختلف ببینه کی مثلا هیکلش به درد جنگ میخوره ببرتش سربازی. سپاه تشکیل میشد از جنگجویان بیابانگرد، عشایر و قبایل و قزلباش و گرجیا و ترکان و افشاریا و قاجار و ترکمنا و مغولا و نادر ولی یک سپاه بزرگی درست کرد، از جمله به این روش، به این شکل. بگذاریم راه افتاد، گفتیم به سمت غرب، به سمت عثمانی. ما قبلا گفتیم که صفویان همش در حال بکش واکش بودن با عثمانی. منتها فرق حمله نادر این بود که نادر برای اینکه بجنگه تکیه به فرهنگ شیعی نداشت که آی بریم سنیای فلان فلان شده رو تار و مار کنیم مثلا برگردیم. نادر شمشیر میزد و شمشیر میکشید برای ممالک محروسه ایران. دو تا نقشه جالب هست توی کتاب عباس امانت نشون میده که در این کلا 14-15 سال لشکرکشی نادر، فرمان روایی نادر چه خبر بوده، از شورش قبایل تا لشکرکشی‌های خود نادر. قشنگ یه جا رو میخوابوند یه جای دیگه شورش میشد، پشت سر هم داره از شرق میره به غرب میجنگه، از شمال میاد این طرف میجنگه، انقدری که واقعا برای توضیح دادنش، برای توجیه اون اوضاع پرآشوب بعضیا هیچ راهی پیدا نکردن بجز این که متوسل بشن به تئوری توطئه، بگن حتما توطئه‌ای بوده، نمیخواستن این اونطوری بشه که از هر جایی کسی رو انگولک میکردن که مثلا شورش بکنه علیه نادر. رقیب دیرینه صفویان، رقیب قدرتمند صفویان، عثمانی ها از فرصت ضعف و آشوب استفاده کرده بودن، اومده بودن شهرهایی که گرفته بودن و اسمشو بگیم نهاوند، ملایر، همدان، کرمانشاه، تبریز، اینا رو همه رو گرفته بودن. یعنی پیشروی خیلی زیادی کرده بودن و نشسته بودن در خاک ایران. نادر همه اینها رو یکی پس از دیگری آزاد کرد و برگردوند. منتها اینا خیلی دوباره زود از دست رفت، به خاطر اینکه نادر مجبور شد برگرده به سمت شرق، بره مشهد، اونجا در مقابل حمله ابدالی ها بجنگه. بعد وقتی که نادر رفت اونجا، شاه طهماسپ دوم در اصفهان بود، همه حکومتش رو، برگشتنش رو به تخت و قدرت و همه چی مدیون نادر بود دیگه. این پا شد گفتش که وقتشه که من خودم لشکر بکشم به قفقاز، هم کار ناتمام نادر رو تموم کنم، هم یه اعتباری واسه خودم بخرم که همش نگن نادر نادر نادر، بالاخره ما هم شاهیم دیگه. این شد که طهماسپ رفت به سمت قفقاز. حالا من گفتم نادر اونجاها رو آزاد کرد ولی دوباره اینا از دست رفت. یک روایت دیگری هم هست که نادر بعد از اینکه اینها رو آزاد کرد سیاست به خرج داد. هم با ترکای اسیر شده خوش رفتاری کرد، هم برای استانبول پیغام دوستی و صلح و مودت و اینا فرستاد. اینطوری نبود که از دست بده، کنترل کرد که پیشروی رو زیاد نکنه. منتها واقعیتش که اتفاق افتاد و دیگه شکی توش نیست اینه که طهماسپ پا شد رفت به قفقاز، گرجستان و داغستان و ایروان و اینها، که اینا هم مثل غرب ایران در طول دوران صفوی محل دعوا و اختلاف ایران و عثمانی بود. الان حالا روسا هم آمده بودن. تو جزئیاتش نریم، خلاصش بهتون بگم که لشکر طهماسپ شکست بدی خورد. لشکری که البته واقعا عملا تیم دوم ایران هم نبود دیگه، تیم اول که با نادر رفته بودن سراغ ابدالی ها در هرات، این سپاه طهماسپ هم رفتن اونجا، نه تنها قفقاز رو نتونستن پس بگیرن بلکه یه بخشی از این فتوحات پارسالی نادر رو هم به باد دادن رفت، از جمله کرمانشاه و همدان رو. آخرش مجبورشون کردن یک صلحنامه امضا کردن که ما همدان و کرمانشاه رو بهت میدیم، قفقاز رو بیخیال شو.
و ایشون هم پذیرفت و با این وضعیت شکست خفتبار برگشت در واقع اصفهان. نادر که خبردار شد سریع برگشت اصفهان که بابا شما معلومه این کاره نیستی، به درد این کار نمیخوری. شاه رو فرستاد به تبعید. قدرت هم واقعا دست نادر بود، قدرت واقعی دست نادر بود. شاه رو فرستاد به تبعید و پسرش رو کرد شاه. پسرش رو گفت میکنیم شاه، خودم میشم نایب السلطنه. و اینطوری قدرت نادر بر ایران عملا تثبیت شد و دیگه از صفویه فقط نامی باقی مونده بود، چون شاه جدید دیگه کار خاصی نمیتونست بکنه. طفل بود، مثلا 8 ماهش بیشتر نبود، نوزاد بود در واقع. اونو کرده بود شاه، کار دست خودش مونده بود. چی گفت نادر با این کار؟ دیگه واضح تر از این نمیتونست بگه که من فقط خودم چون ایل و تبارم شاه نبوده، چون الان شرایط مناسب نمیبینم، برای اینه که شاه نمیشم. شما رو برای ویترین لازم دارم، بچه‌ش 8 ماهه صفوی رو میکنم شاه. بعدش چیکار کرد؟ بعد دوباره راه افتاد به سمت غرب، به سمت عثمانی ها و این دفعه دیگه راضی به این نبود که مرز رو همونجا سر قصر شیرین تثبیت بکنه که سر عهدنامه ذهاب بود و مثلا مرز مورد توافق بود. این بار نادر قصد بغداد کرده بود. توی این جنگ هایی که معروفه به جنگ های ایران و عثمانی 1730 تا 1735، نادر البته بغداد رو نمیتونه بگیره، ولی فشاری که به عثمانی ها میاره و ضربه هایی که با محاصره بغداد بهشون میزنه میرسونه عثمانی رو به نقطه‌ای که قفقاز رو پس میده به ایران و ادعاهاش رو درباره غرب ایران هم پس میگیره. یعنی عملاً برمیگردن ایران و عثمانی دوباره به همون عهدنامه ذهاب، عهدنامه ذهاب، قصر شیرین که قبلا درباره‌اش صحبت کردیم، گفتیم چقدر سند مهمیه که البته گم شده، کسی نمیدونه کجاست، نه ایران داردش نه ترکیه. و این البته آخرین جنگ ایران و عثمانی در زمان نادر نیست. 4 بار فکر میکنم که نادر با عثمانی میره میجنگه. بعد از این فتوحات و تثبیت مرزهای ایران، نادر دیگه فکر میکنه که کم کم وقتشه که خودش شاه بشه. منتها خب نادر از خانواده بالایی نیست و یه خورده این کار عجیبه. بالاخره 200 خورده ساله که شاه‌ها همه از خانواده صفوی هست و نادر کیه؟ کسی نیست. اصل و نسبی نداره. برای اینکه یک مشروعیتی داشته باشه پادشاهیش، بهش توصیه میشه و خودش هم قبول میکنه یک مجمع عمومی درست میکنه از بزرگان سرتاسر ایران. حرکت عجیبیه. سرداران نظامی و بزرگان مذهبی و نخبگان و اینا رو همه رو دعوت میکنه. کجا؟ به دشت مغان. سال 1736. کار راحتی نیست که مثلا دعوت کنی همه آدما بیان. این همه آدم میان، ولی میان وسط یک دشتی و از اون رسوم مغولی یه مقدار دیگه، از این گرد همایایی که جمع میشدن مثلا خان جدید انتخاب کنن. خیلی شبیه این رفتارهای دیگه نادر رو هم میتونیم ببینیم که چقدر متأثر از مغول‌ها بوده. ستایش میکرد چنگیز رو، تیمور رو مخصوصا. این کارم یه خورده استیل اونا بود. اومدن و جمع کرد و حالا دقیقاً اونجا چی گفت چی نگفت، بعضیا میگن که گفت من میخوام شاه بشم، مستقیم گفت. بعضیا میگن که نه، یه خورده امتناع کرد، بعد اصرار که کردن پذیرفت. من درست نمیدونم. یه ویدیوی کانال دیپ پادکست درباره نادر درست کردن، خیلی ویدیو خوبی هم هست. اونجا به نقل از منبعشون میگفتن که اونجا نادر گفت من به ضرب شمشیر زدم همه دشمنا رو تاروندم، الان هر کسی رو صلاح میدونین شاه کنید، صفوی باشه یا هر کی باشه. و بعد اینا گفتن نه مثلا خودت از همه بهتری. کتابی که هست، یه کتاب خیلی معروفی هست که کسروی مقدمه‌ای برش نوشته. اون کتابم میگفتش که نه، همه یک دل و یک زبان گفتن ما اصلا تو رو میخوایم، ما اصلا کسی دیگه ای رو نمیخوایم. به هر حال ولی هر طوری که بود نادر گفت من شاه میشم و همه هم تایید کردن، یا از سر اعتقاد یا از سر ترس. بعضیا ممکن تایید نکرده باشن. یه جایی هم گفت مثلا یه آخوندی، یکی از علما گفت که من همه ما طرفدار این هستیم که حکومت صفوی ادامه پیدا کنه و اینا، که اینطوری که میگن همون فردا به اموراتش رسیدگی کردن و تو همون صحرا ترتیب کارش رو دادن. بعد چیزهایی گفت و کارهایی کرد نادر که نشون میداد که سیاست جدیدی داره و سیاستش متفاوت از صفوی است. اینا هم همونجا تو دشت مغان هم گفت. مهمترینش شاید سیاست دینیش بود. این چیزیه که من کمتر دربارش شنیده بودم. من درباره نادر فتوحات و جنگ و همه اینا رو کمابیش شنیده بودم، نه اونقدری که باید، ولی این سیاست دینیش خیلی برام جالب بود. صفویه یادمونه دیگه، اینا اصلا با ساختن یک هویت مذهبی جدید در ایران قدرتشون رو تثبیت کردن. ایران شیعی در تقابل با عثمانی که سنیه. مثلا ایران رو شیعه کردن، شیعه 12 امامی. و حالا یکی از اختلافات دیگه همیشه با عثمانی این بود که مثلا به ایرانی‌ها میگفتن اونا که شما چرا به خلیفه های پیغمبر اسلام که برای ما محترم هستن فوش میدین؟ چرا لعنتشون میکنید از تریبون های رسمی، از روی منبر؟ و این اختلاف بود. توی بعضی از عهدنامه ها دیدیم زمان مثلا شاه عباس توافق کرده بود، میگفت ما دیگه فوش نمیدیم، ممنوع میکنن ناسزا گفتن به خلفا رو. نادر اومد
گفت که ما اصلا اون شیعه 12 امامی رو میذاریم کنار. مذهب ما شیعه جعفریه. اسلام سنی 4 تا مذهب داره، مالکی، حنفی، شافعی، حنبلی، اینم پنجمیشه، جعفری، مذهب پنجمه. این خیلی جالبه، بیشتر به نظر میرسه حرکت سیاسیه و خیلی فکر جالبی هم پشتش هست. منتها موفق نبود. این حرکتیه که نگرفت و حالا دربارش خیلی بحث و اینها هست. فکر نادر به نظر میرسه این بود که اینطوری تنش رو با سنی ها کم کنه، هم با عثمانی های سنی و هم از اون طرف با گورکانیان، با ازبک ها، با سنی های دیگری که در اطراف ایران بودن. لعنت و فحش دادن به خلفا رو ممنوع کرد. بعد به عثمانی ها گفت ما این کارا رو میکنیم، شما هم این ما رو که مذهب جعفری داریم حالا از این به بعد به رسمیت بشناسید، بگذارید مسلمانای ایران هم بیان مثل بقیه مسلمانا مثلا برن مکه و حج و اینا. خیلی این ور اون ور شد. عثمانی‌ها نهایتا اون جعفری رو نپذیرفتن ولی حج رو گفتن که اجازه دادن که بیان و ایرانیان بتونن برن سفر حج. این ولی کلا این پروژه مذهبی نادر یک دریچه خوبی بهمون میده از این که این آدم چه ویژنی داشته و هم تهدیدها رو چی میدیده و هم چطوری در پی رفعشون بوده. بگذاریم. بعد از پادشاه شدن نادر دوباره عزم جنگ میکنه. این بار به سمت شرق و به سمت هند گورکانی که روزگاری خیلی قدرتمند بود، ثروت خیلی زیادی جمع کرده بود، ولی الان قدرتش کم شده بود، ثروتش ولی هنوز بود. نادر لشکر کشید به هند. چرا رفت هند؟ بعضیا گفتن دنبال کشورگشایی و ثروت اندوزی بود، بعضیا گفتن نه، اینا بدهی داشتن به ایران نمیدادن. نادر میگفت طلب 1 سال از این 5 سال به من بدید، من پول سربازا رو بدم. اینا نمیدادن و لشکر کشید. بعضیا نوشتن که دنبال شورشی ها کرد و اینا پناه آورده بودن به اونجا، رفت شروع کرد یکی یکی شهرها رو گرفتن. کاری به دلیلش نداریم، من نمیدونم هنوز که چی هست، دلیلش چی بوده یا بهانش چی بوده، ولی اینو میدونیم که حمله کرد. شروع کرد از قندهار و بلخ و کابل و پیشاور و لاهور و پیش به سوی دهلی پایتخت امپراتوری گورکانی، از بزرگترین امپراتوری های اون دورانه واقعا. یعنی فقط این نیست که تو این منطقه بزرگه، یک جایی که من از درستیش مطمئن نیستم، میگفت نسبت اندازه اقتصاد گورکانی به کل اقتصاد دنیا اون روز مثل نسبت الان مثلا حجم اقتصاد آمریکاست به همه دنیا. من اینو مطمئن نیستم ولی دیدم که میگن که فکر نکنید که مثلا یک دولت ضعیفی اونجا بود یا یک حکومت فقیری اونجا بود خیلی مهم نبود و نادر رفت حمله کرد. در دنیای اون روز خیلی مهم بود. نادر رفت اونجا، عزم مرکز چنین امپراتوری کرد که دورم هست از مرزهای ایران نسبتاً و همچنان تو خیلی از این نبردهایی که نادر داره میره سپاهش از رقیبش کوچیک‌تره ولی تاکتیکاش مؤثرتره. در 1739 یک نبرد سرنوشت سازی داره در کارنال 100 کیلومتری دهلی. خیلی انگار نبرد مهمیه که ویکی‌پدیای فارسی اصلا نداره، ما انقدر دربارش کم میدونیم. ظرف 3 ساعت میگن یک سپاهی رو شکست داده که 6 برابر سپاه خودش بوده. و واقعا برای من عجیبه که ما برای یه همچین چیزی یه ویکی‌پدیای فارسی نداریم که بتونیم بخونیم ببینیم چه خبره. یکی از معدود پادشاه‌های ایران مدرنه که فتوحات داشته در این سطح، افتخارات برون مرزی داشته، خوب یا بد، اخلاقی یا غیر اخلاقی، فتح داشته دیگه، پیروزی داشته، ولی آنلاین حداقل به زبان فارسی خیلی خیلی محتوا دربارش فقیره. بگذاریم. نادر در نبردهایی که جزئیاتش بمونه برای وقت دیگری شکست میده محمد شاه گورکانی رو و تمام سرزمین‌های غرب رود ایندوس رو میتونه منتقل بکنه به ایران. از اون مهمتر کلید خزانه رو محمد شاه میده بهش و جواهرات رو همونطوری که میدونیم بار میزنن میارن ایران، از جمله تخت طاووس رو که نماد امپراتوری قدرتمند گورکانی بود، اینو برمی داره میاره ایران، و الماس‌های کوه نور و دریای نور رو که از معروف‌ترین الماس‌های دنیا بودن و هستن. دیگه میگن هر چی که شتر و فیل و قاطر در هند بود آوردن که این غنائمو بکشن تا ایران بیارن. البته یه کاری مهمی که میکنه اینه که تاج شاهی رو دوباره خودش میذاره سر محمد شاه، ولی خب شکست خورده و ضعیف رهاش میکنه و برمیگرده. انقدری میگن آورده بود پول و جواهرات از هند که گفت 3 سال کسی نمیخواد مالیات بده در ایران، که این هم نشون میده چقدر پول آورده بود، هم یه خورده نشون میده که ذهنیتش از مملکت داری و حکومت داری و اینا چی بوده دیگه. چون درسته که داریم درباره مثلا زمان قدیم و 300 سال پیش و اینا صحبت میکنیم، ولی وقتی تاریخ دنیا رو ببینیم یه مقدار دستمون میاد که همون 300 سال پیش هم نگاه تو بعضی از کشورها به کشورداری چیز دیگری بوده. این نبوده که حالا رفتیم یه جایی رو خزانه‌شون رو زدیم دیگه مالیات شما نمیخواد بدین.
اینطوری نبود. بگذاریم اینجا، ولی اینطوری بود. امپراتوری گورکانی هم همینطوری ضعیف بود. با این کشتار و غنایمی که نادرشاه ازشون گرفت و شکستی که بهشون تحمیل کرد ضعیفتر هم شدن و به گفته بعضی از مورخین همین زمینه‌ای درست کرد برای اون بلایی که بعداً سر هند آمد در قالب استعمار و اینم حالا در جاش بهش میپردازیم. بعدم با اون ثروتی که از هند آورده بود یه کاری که کرد این بود که مثلا شروع کرد به نیروی دریایی برای ایران درست کردن. دیده بود که به نظر میرسه اروپایی‌ها نیرو دریایی قوی دارن، سوار کشتی میشن از اون سر دنیا میاین اینجا از ما چیز میز میخوان، ما نیرو دریایی نداریم باید داشته باشیم. از بوشهر چوب میبردن، مازندران چوب میبردن به بوشهر برای کشتی سازی. از هند هم یه تعدادی کشتی آورده بودن و همون کشتی‌ها رو انداختن به آب، یه نیروی دریایی درست کردن و رفتن بحرین رو گرفتن از عرب‌ها، رفتن عمان رو گرفتن. حالا یه جور دیگه هم البته اینو میگن که کشتی رو از هلندیا و انگلیسی‌ها خرید، رفت با اینها مسقط رو گرفت، بعدن کشتی سازی کرد و همه این فعلا رو هم باید خورده با دقت استفاده کنیم، چون تا جایی که من دیدم خودش این حمله‌های دریایی رو نکرد، نادر توش نبود. یعنی ندیدم جایی نوشته باشن که نادر خودش سوار کشتی شد یا یک حمله دریایی رو شخصاً رهبری کرد. البته پروژه مهمی بود این پروژه کشتی سازی و پروژه نیروی دریایی و پروژه موفقی هم نبود، یعنی نتونست ناوگان قابل اتکایی اونطوری که میخواست برای ایران بسازه. همین انتقال چوب از مازندران به بوشهر خودش کار بسیار بسیار سختی شد، ولی اینکه به فکرش افتاد و تلاش کرد براش و نیازش رو دید و بعد از اینکه به پول رسید یه قدم‌هایی هم براش برداشت، برای من جالبه. اما همین موفق نشدنش هم یک نشانه‌هایی بهمون میده از چیزهایی، از نهادهایی، از سیستمایی، از طرز فکرایی که برای ساختن و برای توسعه دادن لازمه و نادر نداشت، نبود، در ایران نبود و نیست، خیلیاش واقعا نیست. بگذاریم. نادر رفت دوباره به جنگ عثمانی. اینا دیگه بعد از جنگ هنده. رفت دوباره به جنگ عثمانی. فکر میکنم اینجا برای 4مین باره. میبینی همش در حال جنگه، همش در حال جنگ و لشکرکشیه. جنگ کرد، رفت نجف رو گرفت. یکی دوبارم علمای همه جا رو از افغانستان تا عراق همه جا رو جمع کرد بیان نجف بحث کنن، نظر بدن دوباره این مذهب جعفری رو ببینه میتونه بقبولونه به عنوان یکی از مذاهب اصلی اسلام یا اهل سنت. اینا هم چند روز نشستن و اینا و امضا کردن که بله ما قبول میکنیم، ولی اون فایده سیاسی رو که نادر دنبالش داشت نتونست ازش بگیره. سلطان عثمانی این داستان رو به رسمیت نشناخت. نقطه اوج کار نادر رو معمولاً میگن همون فتح هند بود و میگن بعد از اون افتاد دیگه تو سرازیری از هر نظر. فتوحات رو البته یه مقدار ادامه داد، در آسیای میانه همچنان پیشروی میکرد، در شمال شرق ایران، در ترکمنستان امروز، بخارا و خوارزم و اینا رو گرفت، لشکر کشید دوباره برای قفقاز و داغستان. برای بار 4 حمله کرد به عثمانی، موصل رو گرفت، کرکوک رو گرفت، نجف رو که گفتم گرفت، در یه جنگی گرفت که خیلی توش واقعا موفق نبود دیگه، نجف رو توش گرفت. ولی اینجا دیگه نادرشاه نشانی از اون نادرشاه قدیم نداره. نقطه اوجش گفتم میگن همون دوران هند بود و بعدش افتاد سرازیری. یه بار کسی خواست ترورش کنه که ناموفق بود، بعد شک کرد نادر که این پسرش پشت این قصه بوده و داد تنبیهش کنه. پسرش رو قبلا در غیاب خودش میذاش امور مملکت رو اداره کنه، ولی الان داد چشماشو در آوردن گذاشتن تو سینی براش آوردن، چشمای پسر خودشو داد در آوردن. البته کور کردن یه کاری بود که میکردن، خیلی میکرد، ولی این کارو کردن و بعد پشیمون شد گریه میکرد، میگفت چیه آدمی زاد، چیه آخه آدم چرا با بچه خودش همچین کاری میکنه. بعد داد همه اونایی رو که شاهد اجرای این حکم بودن تنبیهش کردن، اعدام کردن اینا رو. گفتش که چرا جلوی منو نگرفتید، چرا جلوی اجرای این حکم رو نگرفتید. اسیر پارانویا شده بود. اینا دیگه نشانه های آدم سالم نیست. پولا ته کشیده بود، معافیت مالیاتی رو برداشت، افتادن به زور از مردم پول گرفتن، فشار زیاد به مردم آوردن، این مردم رو دوباره ناراضی کرد. جسمی میگن بیمار بود، روانی بیمار بود، شاهی شده بود نامحبوب، زورگو که دیگه نه مردم میخواستنش و نه حتی امرای ارتش خودش. بر همین میگن یک بار که گفته بود که اینا دارن توطئه میکنن علیه منو، حالا من شب بخوابم صبح پاشم دمار از روزگار اینا میخوام در بیارم. شب که خوابیده بود ریختن تو چادرشو، سرشو بریدن و خیال خودشونو راحت کردن. کسی رو که یکی از موفق ترین و پردستاوردترین حاکمان تاریخ ایرانه. خیلی بر من
عجیبه و یه خود باعث ناراحتی زیاد، خجالت، که مثلا ما میگیم نادر، ناپلئون پارس، فلان فلان، و اون وقت جنگ‌های نادرشاه یک صفحه ویکی‌پدیای فارسی کامل نداره. صفحه ویکی‌پدیای فارسیش اینه. مقایسه بخوایم بکنیم، نمیخوام بگم مثلا بریم با ویکی‌پدیای ناپلئون مقایسه کنیم، با همین صفحه در انگلیسی مقایسهش کنیم ببینیم. واقعا نشونمون میده که وضع چیه و چه کار باید کرد. کار نکرده خیلی زیاده. نادرشاه افشار الان همه فتوحاتشو گفتیم، ایده هاشو گفتیم، پروژه هاشو گفتیم. یه تصوری ازش تو ذهنمون اومد دیگه. فکر میکنین چند سال حکومت کرده؟ کلاً 11 سال. فکر کنیم واقعاً به اینکه چه کارا کرده و بعد دوباره فکر کنیم به اینکه کلاً 11 سال حکومت کرده. چیزایی که درباره نادرشاه برای من جالبه اینه که یه ایده هایی داشت از تنش زدایی که عجیبه دیگه. شاهی که همه عمرشو انگار در جنگ بوده، به نظر میرسه یه جوری دنبال این ایده تنش زدایی کردن و اتحاد بود. حالا آیا میخواست مثلا امت اسلامی رو از گورکانیان تا ایرانی ها و تا ترکان عثمانی متحد کنه زیر پرچم اسلام در مقابل قدرت های رو به رشد اروپایی، اینطوری که بعضیا میگن؟ آیا میخواست که در دو طرف به یک صلح و تعادلی برسه با همسایه شرقی و غربی؟ قدرت سیاسی ائتلافی میخواست درست کنه؟ من درست اینا رو نمیدونم. چیزی که به نظر میرسه اینه که خودش آدم خیلی مذهبی نبود، علایق دینی نداشت، تظاهرات مذهبی داشت توی وقفنامه آستان قدس و این وقفنامه هایی که ازش هست توی اسناد و مکاتبات و اینا، اینو میشه دید. ولی خودش به نظر میرسه خیلی آدم متشرعی نبود. آقای لکارت که معروفه به پژوهشاش درباره نادر، از قول محمد مهدی اصفهانی میگه که یه آخوند یه دفعه داشت از بهشت میگفت، از خوبیای بهشت میگفت واسه نادر گفت این بهشتی که میگین توش جنگ هم میشه کرد؟ گفت نه. گفت پس همون به درد شما آخوندا میخوره، من یه جایی میخوام برم که جنگ بتونم بکنم. ولی از اون تلاشش برای ایده تبدیل شیعه به یک شاخه جدید و پذیرفته شده ای از سنی ها، از اهل سنت، از مکاتباتش با عثمانی درباره این ریشه مشترک خودش و عثمانی ها که ما ترکمن هستیم، ما و شما و ازبک ها و گورکانیان و عثمانی و ما همه از ریشه ترکمن هستیم. یه خورده در معنای وسیع داره استفاده میکنه ترکمن رو، ولی بالاخره نشون میده دنبال یک اتحاد اینطوری هست. سفیر میفرسته به استانبول برای عثمانی و پیش عثمانی ها که دائم یک کسی اونجا باشه منافع ما رو تضمین بکنه، دربارش صحبت بکنه، چونه بزنه. به نظر میرسه دنبال اینه که مفهوم ملیت ایرانی رو شاید روی پایه‌های جدیدی بنا بکنه. حتی یک کلاه نادری داره باب میکنه که اونم شاید بشه یک تلاشی در این راستا دید. سکه نادری ضرب میکنه در ایران، به جای عباسی که زمان صفویان رواج داشت، سکه نادری معادل روپیه هنده. اینا تحقیقات گسترده تری میخواد و حتما شده. من دوست دارم تحقیقات گسترده تر رو بخونم ببینم. اگر میشناسید لطفاً بگید توی کامنت ها که من بتونم بیشتر برم بخونم، چون همچنان برای من علامت سوال های خیلی زیاد و کنجکاوی های خیلی مهمی هست درباره نادرشاه. اون چیزی که ولی فهمیدم اینه که سیستم اداره ایران در پایان عصر صفوی مشکل داشت، مشکل بزرگ داشت، درآمد نداشت. ابریشم هند جای ابریشم ایران رو گرفته بود در بازارهای جهانی. ابریشم منبع مهم درآمد ایران بود و وقتی اون درآمد خارجی از دست رفت، فشار آورد به حکومت و حکومت افتاد دنبال مالیات بیشتر از مردم گرفتن. مردم به زبون خوش نمیدن، به زور ازشون بگیریم. زور زیاد باعث نارضایتی میشه، نارضایتی باعث شورش میشه. یه نمونهش همین شورش افغان‌ها و نهایتا سقوط اصفهان. دوران نادر هم عملاً همینه. این مشکل مالی رو موقتاً با فتوحات حل میکنه. اون که تموم میشه دوباره بالاخره درآمد نیست، میفته از مردم گرفتن، زور زیاد آوردن به مردم، نارضایتی و بعد انقلاب علیهش نمیشه، ولی بالاخره کارش رو به اون جایی میرسونه که رسید. امپراتوری وسیع و بزرگی که نادر درست کرده بود به همون سرعتی که تقریبا درست شده بود از بین رفت. تون کتاب منسوب به کسروی یک تشبیه قشنگی میکنه، میگه دولت نادر درخت جوانی بود، سرو نوخیزی بود، ولی مثل یک چنار کهنسال از درون آتیش گرفت. این انتظار نداری نهال جوون اینطوری آتیش بگیره، مثل یک چنار کهنسال از درون آتیش گرفت. خیلی به نظرم تعبیر جالبیه. بعد از نادرشاه چی شد؟ قدرت‌های محلی دوباره سر بلند کردن،
بزرگترینشون کریم خان و زندی است که در یک ویدیو دیگه سراغش میریم، ولی اون یک پارچگی و گستردگی که در قبلا در ایران بود به ایران بر نگشت در ادامه قرن 18 تا وقتی که پایان قرن 18 حکومت رسید به قاجارهایی که شاید اگر همین نادر جد بزرگشون فتحعلی خان رو که کنار طهماسب میرزا بود اونطوری که متهم بهش نکشته بود یا از سر راه ور نداشته بود در 1726 قاجارها زودتر به قدرت میرسیدن. اما نادر آمد، فتحعلی خان رو که فرمانده سپاه طهماسب بود قبل از خودش و داشت کمکش میکرد برای بازپسگیری سلطنت، از سر راه برداشت، خودش شد دست راست طهماسب قلی و همونجوری که دیدیم اصلا بعداً هم نشست سر جاش و قاجارها مجبور شدن یه 100 سالی صبر کنن تا دور حکومت بهشون برسه. چرا نادرشاه امپراتوری با دوامی نساخت؟ به نظرم یه جواب سادهش همین میشه که مثلا به همون دلیلی که پایتختی نداشت. پایتخت نادر کجا بود؟ یه مدت زیادی در مشهد زندگی میکرد، ولی نمیشه گفت پایتخت حکومتش مشهد بود. به نظر میرسه بیشتر نادرشاه همون سبک زندگی چادری و عشایری باب میلش بود. بین کلات نادری و مشهد بود. بیشتر سالهای آخر عمرش هم اینجا بود و البته دوره‌ای که مشهد توش رشد کرد، موقوفات نادری و اصلا رشد و اهمیت پیدا کردن مشهد در ایران بخش زیادیش برمیگرده به دوران نادرشاه، همونطوری که قبل از او اصفهان در صفویه بزرگ شد و شیراز در زندیه و بعد تهران در قاجاریه. بیش از هر چیز نادر نابغه نظامی بود با توان رهبری خیلی بالا و متاسفانه تاریخ نگاری نظامی ما به نظر میرسه که خیلی ضعیفه یا حداقل آنلاین منابعش خیلی ضعیفه. حتی از بقیه رشته‌های تاریخمون هم یه مقدار اطلاعات از تاریخ نگاری نظامی کمتره. گزارشایی هم که داریم از هم اسران نادر بیشتر رود درازی و انشا نویسیه که درست نمیشه واقعا سر در آورد ازش که چی دارن میگن. کسروی حرف جالبی میزنه، میگه از زمان مغول در ایران وقتی چیزی میخواستن بنویسن معنی رو میذاشتن کنار، با واژه ها بازی میکردن، انقدر در بند جناس و فنون ادبی بودن ما آخرش نمیفهمیدیم اوضاع چی به چی بوده و چی شده. و این رو توی تاریخی که زمان نادر نوشتنم میشه دید. بعد از نادر میگیم سلسله افشاریه دیگه. بعد از نادر تمام نشد، برادرزادش شاه شد چون پسرش قبلا کور کرده بود. خیلی‌ها رو گفتم کور کرده بود. در اقامتگاه سپاه نادر که میرفتی میگن بسیاری کور بودن. این شاه جدیدم که اومد زد پسرها و نوه‌های نادر رو کشت. بعد دوباره رفت سراغ قاجارها، از جمله پسر رئیس ایل قاجار رو که ازش احساس خطر میکرد اخته کرد، همین آقا محمد خان قاجار رو، همون کسی که بعدها سلسله قاجار رو بنیان گذاشت. نادر برای اینکه سلسله‌اش رو محکم بکنه پایه‌هاش رو با همه خانواده‌های مهم وصلت میکرد. از جمله پسرش رو با یک شاهزاده صفوی وصلت داده بود، یک نوه‌ای داشت که خون صفوی داشت و امیدوار بود که این بتونه پایه رو محکم‌تر هم بکنه. اسم اون نوه رو هم گذاشته بود شاهرخ به یاد تیمور. خیلی به نظر میرسه که هم علاقه داشت به تیمور، هم واقعا شبیه تیمور بود. بیشتر از ناپلئون و اسکندری که گاهی بهش تشبیهش میکنن شبیه تیمور بود به نظر میرسه. این شاهرخ هم به حکومت رسید، ولی یک حکومت محلی در خراسان که در اون سالهای بعد از نادر ساندویچ شده بود بین دو تا حکومت محلی دیگه که از امپراتوری نادرشاه جدا شده بودن، احمد شاه درانی و کریم خان زند، که داستان دومی رو که بیشتر به تاریخ ایران مربوط میشه در یه ویدیوی دیگری میگیم. کسروی یک مقدمه‌ای نوشته بر کتاب نادرشاه در 1324، 4 سال بعد از تبعید رضا شاه اینو نوشته. کسروی نوشته که شکی نیست که نادر ستم میکرده، شکی در این نیست، به مردم ستم میکرده. ولی به اینم دقت میکنیم که مردم چقدر به نادر ستم کردن. نادری که وقتی بلند شد که روس و عثمان و افغان تقسیم کرده بودن ایران رو، هر کسی یه جایی بر خودش علم بلند کرده بود، نادر اومد همه رو گوشمالی داد و بعد به تایید بزرگان خودش رو شاه کرد. و بعدم که شاه شد نرفت به شراب و کباب و عیش و نوش، رفت به گسترش مرزها، رفت به تقویت کشور، تقویت دولت. و مردم چی کار کردن؟ کسروی میگه مردم گفتن که نه، صفوی‌ها رو برگردونیم بتونیم راحت فوش بدیم به خلفا. میگفتن آره آشوب بود، اومدی برطرف کردی، دیگه وقتشه که شما بری کار رو بسپری به اهلش، که اهلش کی باشه؟ صفوی باشه، یکی از صفوی شاه باشه، حالا کارا دست خود نادر باشه، نایب السلطنه باشه، سردار باشه، چی باشه، ولی شاه از اونا باشه. هر کسی از بچهای صفوی میگه پرچم بلند میکرد هوادار پیدا میکرد. حواسمون هست که این حرف رو کسروی داره میگه و کسروی میدونیم که نظرش درباره فرهنگ شیعه و درباره صفوی چیه، یه ایده هایی درباره این داریم. ولی همه اینا به کنار، درباره این که نادر به ایران چی داد و بعد
مردم به نادر چی دادن، به نظرم حرف جالبی داره میزنه که میارزه بهش فکر کنیم. همینجا این ویدیو رو تمام کنیم. ادامه تاریخ ایران رو در ویدیوهای دیگه دربارش صحبت کنیم. من علی بندری هستم و این ویدیو در یوتیوب بی پلاس منتشر میشه.